سلام دوستان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه. به پارت 2 آموزشی خوش اومدین. ببخشید بابت تأخیری که داشتم، سرما خورده بودم و شرمنده‌تون شدم. دیگه گفتم امروز هر جور شده بیام و این در واقع فیلم آموزشی رو ضبط کنم، چون دوستان شاید منتظرم باشن. خوشحال میشیم کانال ما رو سابسکرایب کنید، عضو کانالمون بشین و به دوستاتونم معرفی بکنید کانال ما رو. دوستان عرضم به خدمت شما که امروز اومدیم با آموزش آینه کاری روی ظروف سفالی. ابزاری که خواسته بودیم این انبار دایکن بود که الان توی بازار خیلی کمه دوستان و میتونه فروشنده شما رو راهنمایی بکنه. به جاش انبار غلطکی بردارید. این انبار رو حتما تهیه کنید. انبار غلطکی برای بریدن آینه و کاشی در آینده به دردمون میخوره. لازممونه جزء در واقع لوازمی که باید داشته باشیم، چون میخوایم باهاش کاشی هم ببریم و آموزش معرق کاشی هم بهتون بدیم. عینک ایمنی، عینک کار داشتیم و دستکش کار و چسب چوب. اینا رو همه رو میتونین از ابزار فروشی تهیه بکنیم بچه ها. و اینکه آینه های شکسته داشتیم. آینه های شکسته نامنظم بهش میگن. 2 میله. میتونید از آینه فروشی، شیشه فروشی اینا رو به صورت ضایعات میذارن کنار، میتونید تهیه کنین. ابعادش یه مقدار بزرگه، شما باید بیاین با این انبوری که بهتون معرفی کردم بشکنید. عینکتون رو میزنین، دستکش میپوشین که خدای نکرده زخمی نشین. حالا برشش چجوریه؟ قسمتی که جیوه داره پشت آینه، حالا این کوچیکه ولی من به شما آموزش میدم. قسمتی که جیوه داره پشت آینه رو در واقع به سمت خودتون نگه میدارین. انبار رو لبه کار میذارین، به این صورت خیلی داخل نذارین انبار رو و لبه کار بذارین. انتهای کار رو بگیرین، وسطش رو نگیرین، انتهای کار رو بگیرین و یه فشار کوچولو بدین. ببینید به 2 قسمت مساوی تقسیم میشه. چون این 2 میله خیلی نرمه، برشش هم خیلی راحته. خب حالا کسایی میگن ما نمیخوایم این کارو بکنیم، بچه کوچیک داریم، نمیخوایم خونمون کثیف بشه یا خیلی چیزای دیگه، اینا به صورت خورد شده بسته های 100 گرمی تا 1000 گرمی توی سایت های هنری، حتی سایت دیجیکالا و توروب، سایت با سلام هم دارن. اینا رو میتونید تهیه کنید. آماده است. بهش میگن شیشه آینه های نامنظم 2 میل. حتما 2 میل باشه بچه ها، چون ما فعلا با این آینه های نامنظم میخوایم آموزشمون رو شروع بکنیم. خب چسب چوب داشتیم، چسب چوبمون رو میاریم. گفتیم یه ظروف سفالی تهیه بکنید. گلدون، کوزه، لیوان، بشقاب، هر چیزی که سفال خام باشه برای شروع کارمونه. چسب چوبتون اگر خیلی غلیظ بود یه مقدار آب جوش میریزین توش، خیلی کم، آب بلند نکنید همه رو بریزین توش که خیلی رقیق بشه، آب بچکه. در همین حد کافیه. حالا من یه ذره سفت شده ولی خب چاره نیست. یه مقدار چسب چوب رو برمیداریم با این ابزار، با این چوبکه و میمانیم روی سطح کارمون. سعی کنید از لبه های کار شروع کنید. حالا اگه بشقاب از دور بشقاب شروع کنید. چسب چوب رو یه لایه میمالیم و قسمت هایی که لبه های صاف آینه رو پیدا میکنیم. ببینید بچه ها، لبه های صاف آینه ببینید صافه. ممکنه تو این اشکالتون شما شکل مثلث هم داشته باشید و ندارید مثلا رأس مثلث رو اینجوری بچسبونید بالا. اون قسمت تیزیش موقع ملاط ریزی دستتون رو میبره. لبه کار رو به این صورت بچسبونید روی کار، همینجوری که من چسبوندم. میتونید از پایین این کار هم شروع کنید. ظرف من یه شمعدون 3 تیکه است که این بزرگترین سایزشه. من اون یکی رو کار کردم که الان کار شدهش رو بهتون نشون میدم. من یه دونه دیگه از این آینه ها رو بچسبونم و بریم برای بدنه کار. ببین یه دونه دیگه برداشتم، قسمت صافش رو پیدا میکنم و میچسبونم روی کار. یه مقدار فشار بدیم به خاطر اینکه لیز نخوره بیاد. این آینه لیز میخوره میاد پایین یا رو هم دیگه سوار میشن. یه فاصله چند میلی بدین حتما. با انگشتتون یه فشار کوچولو بدین که اینا قشنگ فیکس بشن، سر جاشون بشینن. نگران این سفیدی ها نباشین، اینا چسبای بیرنگ هستن. بعدن که خوش میشن میرن توی کار در واقع. بعدش هم ما در انتها میخوایم ملاط ریزی کنیم. برای بدنه کار
خب این لبه رو همینجوری تا آخر انجام میدیم، میایم برای همینجوری میایم پایین. اشکالتون رو، این آینه هاتون شکل‌های مختلف داره، مثلا مثلث، مستطیل، همینجوری با فاصله چند سانت بچسبونین. چند میل، ببخشید من گفتم چند سانت. یه فاصله خیلی ریز بیفته که بینشون، که هم سوار هم نشن، سر نخورن برن سمت هم دیگه، بچسبن به هم دیگه. هم این که موقع ملات ریزی لاشون لابلای این کارا که به این میبینید، این فاصله ها رو میبینید، به همین فاصله باشه که هم فشار بدین که بچسبن سر جاشون، فیکس بشن سر جاشون، سر نخورن بیان پایین. و اینکه موقعی که میخوایم ملات بریزیم این لابلاش شکل ملات رو به ما نشون بده. همینجوری بچه ها، این کار خیلی شیرینه، یه چیزی مثل پازل سرگرم کننده است برای روزهای پاییز و زمستون که خب معمولا همه خونه هستن و حوصله‌شون سر میره، هوا سرده. خیلی سرگرمی و هنر خوبیه، هم میتونید مشغول بشین، هم میتونید باش در آینده درآمدزایی بکنید. مهمتر از همه، ببینید الان من این مثلثه، میبینید تیزه. خب من چون تو زمینه کار دارم کار میکنم، یه ذره من چسب بزنم، چسبم کم شد. سعی کنید تیکه تیکه چسب بزنید، کار کنید، کل در واقع کارتون رو چسب نذارید. اینا رو مثلا مثلثه رو اینجوری میذارم، ببینید اینجا گذاشتم، تیزیشو گذاشتم لابلای این کارا رفت که موقع من یه فشار کوچیکم میدم با دست که در واقع کارم فیکس بشه. خب این کار رو تا آخر انجام میدیم بچه ها، بعد میذارین خوش میشه. یه نفر یه روزه تموم میکنه، یه نفر ممکنه 2 روزه، 3 روزه، 4 روزه طول بکشه، ولی خب چون کار شیرینیه معمولا زود تموم میشه. اگه آینه هاتون هم آماده باشه دیگه شما نیاز به شکستن ندارین و سرعت عملتون، سرعت کارتون خیلی بالا میره. ببینید بچه ها، من آماده شو دارم، این کارایی که من درست کردم، اینا سایزای بزرگتر کوچیک داره، 3 تیکه است و اینجوری میشه بچه ها در انتها. حالا کارمون که تموم شد ملات میریزیم، این داخل کار رو رنگ میکنیم، پایین کار رو رنگ میکنیم و یک چیز لاکچری خلق میکنیم. امیدوارم که از این هنر هم خوشتون اومده باشه، از این آموزش نهایت لذت رو برده باشین. کار رو انجام بدین دوستان، عقب نیفتین، پا به پای من جلو بیاین لطفاً. یا اگر کسی وقت نمیکنه حتما فیلم‌های آموزشی رو ببینه و جلسه آینده ملات‌ریزی کار رو بهتون آموزش میدم و در انتها هم رنگامیزی کار رو بهتون آموزش میدم و شما میتونید یک کوزه، یک بشقاب، یک لیوان، یک گلدان و حتی یک جاشمی به این خوشگلی رو خلق بکنید. حتی شما میتونید مجسمه های سفالی خام رو بگیرین روش اینجوری کار کنین، خیلی کارهای خوشگلی هست. ببینید با آینه و هنر آینه کاری خیلی کارا میشه انجام داد که ما دونه دونه جلو میریم و بهتون آموزش میدیم. همیشه شاد باشین و سلامت. اگر لذت بردین کامنت بذارین برامون، نظرها، پیشنهادها و کانال ما رو به دوستاتون هم معرفی کنید. شب و روزتون خوش.